تو این ویدیو میخوایم با هم دیگه آموزش این اکسسوری استایل رو ببینیم. چرا اکسسوری استایل بچه‌ها؟ این از این کیف دهان فلزی‌های هلالی کوچولوئه که من فعلا فرمولش رو توی همین کوچولوها پیدا کردم. حالا اگه دوست داشتین بگین بزرگش هم ضبط کنم، ولی این واسه این کوچول موچولوهاست که میتونین باش استایلتون رو تکمیل و خوشگل کنین که احتمالاً توی اینستا و پینترست دیده باشین. مرسی بابت حمایت قشنگتون. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. برای این بافت احتیاج داریم به این دهان فلزی هلالی که کوچکترین سایزی که میتونین پیدا کنین. این کوچکترین سایزی بود که من میتونستم پیدا کنم. نمیدونم سایزش چند باشه، فکر میکنم شاید دهانش 10 سانت نهایت باشه. و خب احتیاج داریم به مهره سایز 8. حتما مهرتون رو سایز 8 استفاده کنین که این فرمول روش جواب بده. و نخ ماهیگیری شماره 5. همچنین یک از این حلقه ها و بعد از این حلقه بازشو همچنین، و در انتها از این زنجیرها و مدبرها که به هم دیگه وصل کرده باشیم. خیلی خوب بچه، برای شروع من دهانم رو میارم. دهانه من از این دهانای هلاله که این کوچکترین سایزی بود. من می‌خواستم کوچکتر باشه بچه‌ها واسه این بافت، ولی خب این کوچکترین سایزی بود که من رفتم بخرم داشتن و خب واسه من انقدره که روی هر نیمه، الان ببینید 2 تا نیمه داره، وازش کنین این دهانه به 2 تا نیمه تقسیم میشه که روی هر نیمه این شکلی میبینین یه سری سوراخ ها هست. این روی کاره بچه ها، این زیر کار، همونجوری که میبینین روی کار نقوش و اینا داره و سوراخاشو به وضوح میبینین که واسه من روی هر نیمش فکر کنم 24 تا دونه بود. ببخشید 23 تا شمردم. روی هر نیمه 23 تا من سوراخ دارم که اینجا تو این بافت ما از مهره شماره 8 حتما استفاده کنین تو این فرمول بافت. و خب واسه این کار، واسه این فرمول، اگه دقیقاً سوراخاتون مثل نیمه من فاصله شون، حالا در ادامه بیشتر توضیح میدم، اگه تعداد سوراخاتون زوج باشه یه شکل، یعنی میگم بهتون چه شکلی ها، ولی واسه من یه سوراخ اضافه میاد. ببینین اگه تعدادش زوجه تقسیم بر، مثلا ببینین 22 تقسیم بر 2 که کنین میشه چند؟ میشه 11 خورده ای. خب یه عدد روند به دست نمیاد. مضرب زوج نیست 23. اگه مضرب زوج سوراخاتون 24 22 است، نمیدونم 30 هر عددی که هست واسهتون، یعنی کل سوراخ‌ها گرفته میشه. حالا به مرور اینو میگم بهتون، ولی گفتم که در مورد سوراخ‌هاش و همه اینا هم توضیح بدم. و برای شروع من تقریبا 2 متر نخمو جدا میکنم. بچه ها ببینین از همین اول یک از نیمه رو اول در نظر بگیرین. این 2 تا سوراخ اولش رو میبینین، نختون رو میبینین وارد اولیه کنین از این روی کار. به این شکل. الان ببینین یه سرنختون به سمت روی دهان است، یکیش به سمت زیر. حالا این زیریه رو از این سوراخ دومی، ببینین از این سوراخ از زیر بیاریم بالا به این شکل که بهتون نشون میدم و بیاریم بالا. حالا اینجا 2 سر نخ رو به هم بچسبونین یا به اصطلاح همسر کنین و بکشین. خیلی خوب. الان بافت ما به این شکله. اینجا بچه ها یه دونه مهره بردارین و با همین یه دونه مهره بافت بزنین. بچه کل این بافت رو من از بافت گرهی میخوام استفاده کنم واسه یه استحکام بهتر و فرم بهتر کارم. این یه دونه مهره رو بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، و دوباره همین نخ رو وارد همین مهره کنین، برگردین داخلش تا یه حالت گرهدار به وجود بیاد. سر دیگه نخ رو از زیرش وارد کنین، 2 انتهای نخ رو به هم بچسبونین و محکم بکشین. اینجا همینجور که میبینین یک گره به وجود میاد، میبینینش اینو باید بکشین وارد مهرش کنین. من این سرنخ رو که بکشم ببینین تق این میره وارد مهرم میشه
و دیگه توی بافتم نیست که بافتم رو خراب کنه. این شکل. این از اولین قسمت از بافتمون. حالا در ادامه چی کار میکنیم؟ الان ببینیم 2 سر نخ داریم. یه سر نخمون که میفته روی این دهانه‌ای که داریم روش کار میکنیم. این نه. اون یکی سر دهانه 3 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل همین سر نخی که بهتون گفتم. حالا آخری رو توی دستتون نگه دارین و با سر دیگه نخ بافت گرهی بزنین. ببینین گره رو ایجاد میکنین و سر دیگه نخ رو واردش میکنین و محکم میکشین. میبینین به این شکل اینجا گره به وجود اومده رو با کشیدن این نخ، این سر نخ وارد این مهره میکنیم. به این صورت اولین خونه ما به این شکل تشکیل شد. در ادامه وارد یک روتین میشیم و هی از این خونه های 4 تایی روی دهانه میبافیم. به این شکله که شروع روتینمون به این صورت یه دونه مهره برمیداریم و الان بچه ببینین یه نخ پایین داریم به سمت این نیمه دهانمون و یه نخ داریم به سمت بالا به سمت بیرون از این نیمه. شما الان باید بیاین چیکار کنین؟ باید بیاین یه دونه مهره رو که بهتون گفتم وردارین و بندازین داخل این نخ پایین که به سمت دهانه بود. میبینید به این شکل و بعد اولین سوراخی که خالی هست رو پیدا کنین که این سوراخ سومیه. این سوراخ سومیه نه، از این سوراخ بعدیش نختون رو رد کنین، یعنی این وسط یه سوراخ رو خالی میذاریم. بیاین به سمت پشت دهانه. دیدین؟ این بین حواستون باشه این گره که الان داخل این مهره هست خارج نشه بیاد توی بافت. این سر نخ رو میکشم. حالا باید چیکار کنیم که حالا اومده این سر نخمون به سمت پشت دهانه. اینجا بعد دوباره برگردیم دوباره بالا. اون سوراخی بود که خالی گذاشتیم اینجا. خب دوباره برمیگردیم از طریق این به سمت روی دهانه. می‌بینید؟ برمیگردیم به سمت رو و حالا باید چیکار کنیم؟ حالا باید وارد این مهره جدیدی بشیم که اضافه کردیم. از این سمتش، از این سوراخ بالاش کنیم، نخ رو رد میکنیم به این شکل. میبینیم الان توی همچین موقعیتی هستیم. حالا اینجا بعد این خونه 4 تایی دوم رو تکمیل کنیم. به چه شکل؟ 2 تا دونه مهره برمیداریم، میندازیم داخل این نخ بالامون و میبافیم به این شکل. گره رو وارد مهره میکنیم و به این صورت دومین خونه 4 تاییمون هم تشکیل شد. حالا بعد بچه‌ها روتین همین خونه رو هی تکرار کنی، یعنی اول داخل این نخ پایین یه دونه مهره میندازین، یه سوراخ اونجا میندازین، وارد سوراخ بعدی میشین، دوباره میایین روی دهان فلزی، از همون سوراخ جدید از همون مهره جدید میایین بیرون و با 2 تا دونه مهره میبافین. دقیقاً مثلا این ویدیو رو قبل هر جا یادتون رفت و روتین همین رو ببینین و بافتتون رو ادامه بدین. من میبافم دیگه، به انتهای این نیمه رسیدم میام پیشتون. خیلی خب بچه‌ها، من بافتم رو ادامه دادم. الان رسیدم به انتهای این نیمه. بچه‌ها بهتون گفتم که واسه من تعداد سوراخ‌هام مضرب زوج نبود، واسه همین اینجا بذارین فوکوس شد دیگه. اینجا یه دونه سوراخ اینجا اضافه اومد. خب اگه شما مثلا مضرب زوج نیست کارتون، اینجا یه سوراخ اضافه میارین و یا اینکه اگه مضرب زوجه قشنگ تمام سوراخ ها پر میشه.
حالا قبل از اینکه من ادامه رو بهتون بگم، ببینید اینجا روی این نیمه ما از کدوم سمت شروع کردیم. من یه علامت بزنم روی این مهره که نشون بده من از کجا شروع کردم. واسه کسایی که مذهبشون زوج نبود این مهمه، شما مشخص کنیم از این سمت شروع کردیم و بافتیم تا اینجا. واسه من همجوری که مشخصه 1 2 3 11 تا خونه من اینجا بافتم که اگه 23 رو تقسیم بر 2 کنیم میشه 11 خورده ای که اون عدد کامله رو میگیریم و تعداد خونهایی که میبافیم به اندازه اونه. حالا اینجا بچه ببینین من این بافتم اینجا به اتمام رسیده. حالا نخم رو رد میکنم تا بیایم با هم دیگه ادامه بدیم. خیلی خوب بچه من نخم رو رد کردم و اضافیش رو هم بریدم. حالا واسه میریم سراغ اون یکی نیمه بچه ها. دوباره من 2 متر نخم رو میارم و بچه ها بهتون گفتم علامت بزنین اون نیمه از کجا شروع کردین. حالا باید اون یک نیمه رو بچه هایی که مذهب زوج نیستن اونا واسه شون این شکله و اینا واسه بچه هایی که مذهب زوج هیچ فرقی نداره. حالا واسه این نیمه دیگه بیاین از خلاف اون سمت نیمه قبل شروع کنین. ما از اینجا شروع کردیم. خب حالا نیمه بعدی رو باید بیاین خلاف اون نیمه شروع کنیم از این سمت. دیگه دقیقا همون کاری که این نیمه کردین این نیمه هم انجام بدین. من انتهای این نیمه میبینمتون. خیلی خب بچه ها من این یکی نیمه رو هم بافتم. الان رسیدم به آخرین خونهش. بچه اینجا من نخم بلنده و میخوام بافتم رو ادامه بدم. واسه همین اگه شما مثل من نختون بلنده میتونین ادامه بدین. 2 تا مهرتون رو اینجا بردارین و بندازین داخل این بندازین داخل این نخ پایینیه و ببافین. به این شکل گره رو وارد این مهره میکنم و الان اینجا میخوام شروع کنم به ادامه بافت و الان ببینید بچه یه ردیف این شکلی بافتیم، ردیفایی که شامل خونه‌های 4 تاییه. الان میخوام شروع کنم به ردیف بعدی رو بافتن. روتین این ردیف رو دقت کنین که هی قراره تکرار بشه. واسه شروعش 3 تا دونه مهره برمیدارین و میندازین داخل این سر نخ که به سمت خلاف بافت دهانتون هست. به این شکل و میبافین. به این صورت اولین خونه از ردیف دوممون تشکیل شد. واسه بافت خونه های بعد وارد یک روتین میشیم. به این شکل که نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنیم. به این صورت حالا اینجا 2 تا دونه مهره برمیدارین و میندازین داخل این نخ بالا و میبافین. به این شکل هم از خونه دوم. حالا همین روتین رو که نخ پایین از مهره کناری و با 2 تا دونه مهره داخل نخ بالا میبافیم رو ادامه میدین تا برسین به آخرین خونه از این ردیفتون. این انتهای این نیمه از دهانه. بچه ها من بافتم، الان رسیدم به آخرین خونه از این ردیف دومم و اینجا من بازم نخم جا داره که ادامه بدم. واسه همین 2 تا دونه مهرم رو برمیدارم و اینجا میندازم داخل نخ پایینم و میبافم. خیلی خوب، به این شکل هم از اتمام ردیف دوم که روتینش رو همینجوری که دیدین شروعش پایینش ردیفای وسط رو خونای وسط رو همینجور تکرار کنین و تا جایی که دوست دارین ارتفاع بدین.
همین کار رو روی اون نیمه هم انجام بدیم. من میرم دو طرف رو به ارتفاعی که دلم خواست رسید، میام که بهتون بگم که در ادامه چیکار کنیم. خیلی خب بچه‌ها، من بافت رو ادامه دادم و هر قسمت رو به اندازه 7 تا ردیف همینجوری که میبینین اومدم بالا و به این شکل شده. شما هر چقدر که میخواین بر اساس البته سایز دهنتون و سلیقتون و حالا نیازتون همه اینها میتونین این تعداد ردیف‌ها رو بیشتر و یا کمتر کنین. حالا در مرحله بعد میخوایم چیکار کنیم؟ میخوایم بچه‌ها این کناره های کار رو به هم دیگه وصل کنیم. من میرم یک سمت رو وصل کنم و سمت دیگر رو بعد میام به شما هم آموزش بدم که چه شکلی وصل کنیم. خیلی خب بچه‌ها، من اون سمت رو وصل کردم. حالا بیاین اون طرفش رو با هم دیگه وصل کنیم. ببینید بچه‌ها، از این انتهای کارتون اینجوری جلو خودتون قرار بدین. از این انتها نختون رو بردارین و از این دو تا خونه این انتها میبینین یکیش بعد شروع کنین. بندازین داخل این مهره. حالا 3 تا دونه مهره بردارین بچه‌ها، یکیشو بندازین داخل یه سرنخ، یکیشو داخل یه سرنخ و با سومی ببافین. من این وریش کنم. میبینید؟ حالا سومی رو بندازین داخل یه سرنخ، فرقی نداره کدوم، و ببافین. بچه‌ها اینجا میتونین بافت گرهی بزنین، بافت ساده بزنین، دیگه به سلیقه خودتون. من میخوام اینجا ساده ببافم. خب به این شکل اولین خونمون اینجا تشکیل شد. حالا واسه ادامه و بافت خونه بعد میخوایم همزمان یه خونه ببافیم و به این وصل بشیم به این سمت. فعلا یه دونه مهره برداریم بندازین داخل این سرنخ که به سمت خلاف این دهانه هست. ایناش. حالا از این یکی مهره این ور رد کنیم. حالا یه دونه دیگه مهره برداریم بندازین داخل یه سرنختون، فرقی نداره کدوم بچه‌ها. ببینید به این شکل و با سر دیگه نخ ببافیم. به این صورت بچه‌ها، اینم از این دومی خونه که اینجا تشکیل شد. حالا از این بعد وارد یک روتین میشیم. الان یه ردیف رو میبافم که بعد ردیف‌های بعدی رو خودتون ببافین. الان ببینید یه نخ داریم بچه‌ها به سمت این قسمت، به سمت بافت، یکیش به سمت این فضای خالی. این یکی که به سمت بافت هست رو از این مهره کناریش رد کنیم. حالا 2 تا دونه مهره برمی‌داریم میندازیم داخل همین سرنخ و میبافیم. شکل اولین خونه از ردیف دوممون تشکیل شد. حالا واسه بافت خونه دوم و خونه آخر از ردیف دوم این نخ رو که به سمت بیرون کیفمون هست رو به سمت خلاف این دهانه میشه گفت هم از این مهره و این مهره در مجموع از این 2 تا مهره رد میکنیم. به این شکل و حالا اینجا بچه‌ها یه دونه مهره برمی‌دارین میندازین داخل یه سرنختون، فرقی نداره کدوم، و میبافین. به این شکل هم از ردیف بعدی. حالا بچه‌ها روتین همین رو هی بریم ببینین ویدیوش اگه یادتون رفت و تکرار کنین اگه یاد گرفتین و همین شکلی بیاین بالا. من یه چند ثانیه دیگه میام که بهتون بگم که تا چه کجا به چه شکل ادامه بدین. خب بچه‌ها ببینین من بافتم رو ادامه دادم. حالا ببینین در چه حد ادامه بدین. نگاه کنین از بالا روی این قسمت دهانه اینجا یه خونه اینجا 2 خونه. خب در همین حد از هر دو طرف 2 تا خونه به این شکل بمونه. یه همچین شکلی همین شکل از پایین ادامه بدیم ببافین تا به این شکل 2 تا خونه از بالا اضافه بیاد. حالا نخمون رو رد میکنم و بعد اون سمت رو هم شما وصل کنین و بیاین که با هم دیگه کف کار رو ببافیم. خیلی خوب بچه بذارید من که ویدیو دوربین رو ببرم دورتر. خیلی خوب الان همینجوری که میبینین من 2 طرف رو وصل کردم. حالا میخوایم این کف کار رو بچه واسه اینکه تشخیص بدیم چه محدوده ای از کف رو باید ببافین و چه مهره‌ای رو به هم وصل کنین و همه اینا
خب بچه ها ببینین این قسمت دهانه رو ببینین که یه شکافی این وسطش هست. اینجا رو نگاه کنین. این طرف رو در نظر بگیرین فعلا. ببینین اینجا این سه تا خونه رو من الان این که کارم به این شکل جلومه، این سه تا خونه رو میبینم. این خونه چهارمیه رو نمیبینم دیگه، درسته؟ حالا همین خونه چهارمیه رو بیاین بالا. این مهره اینو علامت بزنین. اون سمت رو هم به همین شکل پیدا کنین. اون خونه رو مهرش رو علامت بزنین. حالا یه مقدار نخ جدا کنین و بچه ها این مهره‌ای که علامت زدین و مهره پایینیش که به سمت این قسمت کار هست، به سمت بغل هست، به سمت این نیست. اوکی؟ از این دوتا مهره رد کنین. به این شکل. حالا دو دونه مهره بردارین و بندازین داخل این سر نخ که به سمت این مهره علامت گذاری شده است و ببافین. ببینید بچه ها حالا به این شکل. از این به بعد وارد یک روتین میشیم به این شکل. بچه ها الان ببینید یه سر نخ داریم به سمت این حفره که نخ بالاست، نخ پایین به سمت خارج اینه. این نخ پایینیه رو مهره کناریش رد کنین و دو دونه مهره برداریم بندازین داخل نخ بالا و ببافین. به این شکل هم از دومین خونه بچه ها. خب حالا همین روتین این خونه رو تکرار کنید تا برسیم به اون یکی مهره علامت گذاری شده اون ورمون. خیلی خوب بچه ها ببینید الان رسیدم به همچین موقعیتی. این اون مهره علامت گذاری اون ورمه که اینجا وقتی به همچین حالتی رسیدین نخ پایین رو علاوه بر این مهره کناری از این مهره علامت گذاری شدهمون هم رد میکنیم بچه ها. و اینجا یه دونه مهره برمیداریم میندازیم داخل یه سرنخمون، فرقی نداره کدومو، میبافیم. این ردیف اول تشکیل شد. ردیف دوم شروعش به این شکلی که این نخ رو که به سمت خلاف این حفره هست از این مهره کناریش رد میکنیم. دو دونه مهره برمیداریم میندازیم داخل همین سر نخ و میبافیم. به این شکل اولین خونه های بعدم همون روتین همیشگیه، نخ پایین از مهره کناریش و با دو دونه مهره داخل نخ بالا بافته میشه. من میبافم. خونه آخرش میام که بهتون بگم چه شکلی این ردیف رو به اتمام برسونیم. خیلی خب بچه الان من رسیدم به همچین موقعیتی. اینجا خونه آخر من از این ردیف دوم میشه. اینجا نخ پایین رو علاوه بر این مهره کنارش از این مهره هم رد میکنین و با یه مهره میبافین. به این صورت ردیف دومم بافتش به اتمام رسید. حالا روتین همین رو هی تکرار کنین، ردیف روی ردیف ببافین تا جایی که بهتون میگم، چند ثانیه دیگه بهتون میگم. خیلی خب بچه‌ها ببینین من تا اینجا رو بافتم. حالا بهتون بگم که شما تا کجا واسه خودتون ادامه بدین. ببینین اون علامتایی بود که گذاشتیم روی مهرهامون اون سمت، اینجا هم مشخص کنین واسه خودتون و باید تا جای بافتتون رو ادامه بدین که به یه همچین موقعیتی برسین. حالا من نخم رو رد کردم چون کوتاه شده. حالا شما که اگه با همون نخ دارین ادامه میدین احتمالاً توی همچین موقعیتی هستین.
اینجا بچه‌ها ببینین این سرنختون که به سمت بیرون کیف هست رو از این مهره مشخص شدهتون و این مهره رد کنید. در مجموع از 2 تا مهره. و حالا اینجا یه دونه مهره بردارین بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ ببافین. به این شکل. حالا از این به بعد وارد یک روتین میشین. نخ سمت چپ و راست رو از مهره‌های کناریشون رد میکنین. یه دونه مهره برمیدارین و میبافین. حالا همین روتین رو ادامه میدین تا برسیم به اون انتها. به این شکل بچه‌ها میبینین من ادامه دادم. الان توی همچین موقعیتی هستیم. این اون علامت گذاری شده اون بره یه همچین جایی. ببینین به اینجا که میرسیم من الان بخوام این بافت این خونه رو تکمیل کنم نکنین چه اتفاقی میفته. یه دونه مهرم رو میندازم و میبافم. اینجا نگاه کنین انگار تموم شد این کف، ولی نه، این خونه آخر اینجا این 4 تا مهره فقط صرفا کنار همن و باید چیکار کنین؟ بعد الان یه سرنختون رو از بین این 4 مهره یه بار 2 بار هر چند باری که دوست دارین رد کنین تا این 4 تا مهره با اتصال نخ به هم متصل بشن. ببینید به این شکل. حالا 2 سرنخ رو رد کنین تا بافتتون محکم شه و همه اینا بیاین که با هم دیگه کار رو به اتمام برسونیم. خیلی خوب بچه‌ها من نخم رو رد کردم. اینم الان از این قسمت. بچه‌ها واسه اتمام کار ببینید یکی از این حلقا که حلقه دستبنده نمیدونم اسمشون واقعا چی، از این حلقا میخوایم که از این تیکه که این هلالای کوچیک معمولا از اینا دارن، خب ازش رد میکنم من و بعد میبندمش با یه چیزی محکمش میکنم. حالا این حلقم رو میارم میندازم داخلش. به این شکل. و بعد این زنجیر و مدبرام رو میارم و هر 2 تا مدبر رو وصل میکنم به کیفم. خیلی خوب به این شکل. و الان آماده استفاده های قرتیتون هست. اسم دوست ندارم اون کلمه رو بگم ولی همون که هی میگن فلان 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 یه همچین چیزیه که امیدوارم ازش لذت ببرین اونایی که میبافن و استفاده میکنن. و مرسی که این ویدیو رو تا آخر دیدین. بچه‌ها اگه از این آموزش لذت بردین لطفا ویدیو رو لایک کنین، کامنت بذارین تا ویدیو بیشتر دیده بشه، منم انرژی بیشتر بگیرم اون ویدیو بیشتری واسهتون بذارم. حمایت کنین دیگه، وضعیت یوتیوب رو میدونین. و اینکه اگه از این آموزش لذت بردی احتمالاً از این 2 تا ویدیو هم که میاد روی صفحه لذت میبری. و تا ویدیو بعدی خدا نگهدار.